کناره ایش کناره ایش کناره صبری یا روزی خیره خیره نازن آینه بیکار کنه سعی اصلا نمی‌دی لازم خوشم ساعتم نمی‌رسه قد اچھا ماسون لازم ماسون لازم نازنین دو تا شای بیا بابا دو تا بالش بیا بابا پا ای پا اوی دست ها نه بازه گوشی با بزنین نمیاد گوشی بده اصلا لازم باش تا پایین برو مسابقه گوزه Nada de melody? Nada. Mama. بابا دست بقى ولادي خرابه؟ آفتی لشم نمید باید شکست شما میخوابی؟ نه ولا طيب بس لحظه لا ده والله ده في شهر قبل يا باب لا ساكت ايه دو اوه ايه دوس لا بس يا بابا وبعد بيا دو دو داسو حالا بده درست کن عشان بیارش ما صبر اشکاس نه اشکاس بیا بیتونش دو açıran. Dayı içe pizza. Tak. Nasıl draşçı tüy. Herz. Asan fatire mi neş nebi? Kilo verdi yesi? Şu yetişilmiş bir sayı. Yavaşça devam. Ne? Hala sayın bir şey var ha? میشه باز کنم؟ وردنی ده. Olsun artık kimim bu? نه بهتره. جون.
Abi بیارش دستانی خدا نابویت بکنه لو اصلی کوتاه کوتاه دیگه این نخره بچه بچه تمام تركيز چقدر دقیق بعد دوست اونجا داخل ها نفت داره ولش نفت داره تو نفت بتی کجا نفت نه با اینجا بالا نمیذاره کیلو نفسش بالا میذاره اینو ور کیلو سلام نیست قارزن در ما خرد دو جنگام قارزن نه اکتی وجه ده تنظیمه خوب ایو نره تمسك أشمعني يا تمسك خستم شدی جوالده تو خوش نام داره کیفتن نمیاد میسنه نه چی نالیم نه چه بیتی بابا orada nereye ki bitir Ruşenkini? Nereye? Ne lazım? Micmit. Hayır söyle benim. Vallahi benim yoktan hiç sene هیچ کاری نکردی یه خیلی دومامونه باید کار کنیم چه چیزی نه مادرش نبود خلنا زي بياخو هات بس ما رسمشون اما باخ افتو متصل بيه ما يخطئ اتفاقا منو كي مهمه شاچي ها سه صبح افتو کوش سه افتو خوش قان دستم جرس Sen böyle böyle. Ama ya sizin de bir kavurursun. Anlaşıldı. Oldu. Tamam. Se iş no. Zənəmsir. Sen biliyorsun. Saçı bir də düşdü.
چه بینه بیرونه نه میلاد بابا این موقع چند تایرو سلام به ایران پشت زده مسابیو دست همین میخوام برم کار جدی به ایشاخ تواس تو ایال بود هوای مسان نامه بیا صفحه با مامان سنو داخل کابینه بسوشو نه نمو بیا اینو نه ایگو اونم بینجی بخوای سیتسه اساتا میرا ترده میرا بعد سفره بعد سفره سیتون بی تربیت بابا اساتا رو مینو واو کوسه Alexi Cotobia. بابا خیلی Bagus ya. Bagus. بس ماما ببین بشید اخو بابا نبیده بابا ببینه گادایتا بابا زور अच्छा अच्छा بابا زوم بابایی
بچه مسا بابا دردی بابا açım aç. Yalla. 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 Ya sen bir kere Hadi. Bia boş tamam. Baba. Açam lazım baba. Açırım. Masamcı. Masa babrati. Baba diyorsun ya şu. Nazır. وای بعد بس واسه بیمار است بعد بس یا خاملا تامبریزون بیخوام واسه بابریزون برام مساج بیجا یه هفته نورو ها بنی خام وای کی نبودم اون قسمت اون رو خوبه خوبه استاد آقا میشه تبدا باو بابا مسا
لا ایگو فراغون خالی کنه فراغون بود داخلی. بیلی بیارم. هایده بیا. کیون؟ متسال. ما بني. من به تاقی خیلی بردارم. کامینو با چم شکنه. نه. سینه بوم دوری بالش. معصاب آبیا. کم ماله ایرونه؟ نه. ماله میریم. بس همید. چند ماله میتونیم ماله. اینجا شاوی محکمی هستن؟ دیگه میشه رفتیم نه والا. همین خیلی گوده. اینجا ما همین یه ماهی 3 تا فوق برده. تا خدا. زون. قابلش که نیخه. قولش کو. ماذا باب لانش كنا جيل مريض خلاص ماك كلش فيك شيء تقول چه میخوای؟ نه باید میرا بده دوه كوسخله كوسنا كوسفتا احسن ويا حمد بقامي جميد بعد ما تيجي واسه يا سلام بشی تعطیل درست کن خوبه دستم بشی تا چای درست کن چای ماری خوبه دستم که همین ازنده داره بابا بعد سر اخلاق شد سر خانواده شو خوبه خوبه یا الله خسته نباشی ساکری خسته نباشی خب پیاده بریم پیاده بشی میخواد داره ببندیم ببندش آقا وقتتون بخیر سلام خوبی سلامتی عزیزم سلام وقتت بخیر عزیزم قربونت برم من بوس بده آمو یه بوس بده آمو آرزم به خدمتت ببخشید من مزاحم شدم ببخشید یا الله از خانم هستن یا الله وقتتون بخیر خسته نباشید پاچفشی نه پاش جلجلی شرشوری خدا خیرش بده
خب خوبین شما؟ سلامتین؟ ببخشید یه من مزاحم شدم. اولا ببخشید من این کودک رو تقریبا 40-50 روز پیش پشت این کوپ من پیدا کردم. بازم ببینم شما میشناسین یا با خانم؟ میشناسن خانم این کودک رو؟ نمیشناسینش؟ آره منم پوستر چسبوندم براش. با ارگان‌های دولتی هم سپردم به بهزیستی به پاسگاه. بعد آوردم به خدمت کسی صاحبش نشد. نه دیگه مزاحم نمیشیم. بعد یه سوال داشتم خدمتتون. چیز مخاطب من برام پیام دادن که یه کلبه اینجا هستش. اوضاعشون یه خط وخیم هستش. خواستم ببینم اوضاع زندگیتون در چه وضعیتی هستش. نگار که من میبینم اوضاع زندگیتون خوبه. اوضاع هم خوبه فعلا چه برای غذاخوار بخریم. فعلا چی نه برای حساب کنه باش خب قرار اینو بخرین بعد خب چیکار کردین خریدینش؟ نه هنوز نمیاد. خب یعنی پول داشتین بخرینش؟ نه فعلا چی نه. خب من خودم تو کار خیر هستم. آدم به خدمت اگه صاحبشو میشناسی بهش زنگ بزنید یا پیام بهش بدید یا یه چیزی یا آشنایی هستش. صاحبش نه بنده خواهی پایین نیست. یعنی به طریق واسطه شما چیز کردید. خب باش این آشنایی کردیم. من مسئله نداری من میخوایم بهش زنگ بزنیم میخواین اگه گوشی دارید یا نداریم باش در ارتباط باشین بیاد اینجا تا من حالا مبلغشو میدونی چقدر هستش؟ نه هیچی اصلا هیچی باش واقعا اینجا منم تا جایی که بتونم بهتون کمک میکنم چشم رو چشم براتون انجامش میدم این کارو. میخوای باشون بازی کنی؟ پسرم میخوای باشون بازی کنی؟ چه بچه‌ای نازیان این نینی هم داره نینی هم دارن اینو بیا اینجاست که من کجا بیارمش بیا نینی بیا قربونش برم من چه نازه قربونش برم من برو بغل این پسره نه گریه میکنه ببخشید گریه میکنه تو برو باش بازی کن نه گریه نکن قربونش برم من هم دست فرنه کن زحمت کشیدی ببخشید بزنم چایی بخوری؟ یه چایی بریزم برام نریزم ببیش بیا تو فهم مال خودت این؟ آره؟ چرا تو رو میگی؟ خدا غیرت بده مال پسره بفرمایید بابا من همین دیگه بدایده باشه این ویدیو برو بگی همین ویدیو کار دارم بزنی ای چه هم داره عشان اکثر بده چه بده بفرما یه گم شده داریم خواستیم بنیم میزن بچه‌مو بیست نیستش گم بنم نه شیشا نه شو خانم تنبیش من خانم تنبیشه مادرس بخش جانم دیره تنیم مسیح والا عکس سلام آقا ببخشید شرمنده‌تون عکس خانمتون هستش بله والا من حضرت عباسی تا حالا اینو جایی ندیدم نه من ندیدمش اینو چند وقتی گمش کردیم من اینو تا حالا جایی ندیدم به خدا ولی من خودم این پسر 40-50 روزی هستش پیدا کردم در به در خیلی هم گشتم بعد پیداش نکردم تو نمیشناسی اینو که متقابل بشه هم تو یکی گم کردی هم یکی پیدا کردم کالا به کالاش کن حالا اینا نه ندیدیش نه ولی بال هست آقا ما حضرت عباسی من تا حالا اینو ندیدم ما در خدمتتون هستیم باید بفرمایید استاد من خودم هم خیر هستم خب من اگه جایی دیدمش خب جایی دیدمش اینو من شما تو بزنم تو گوشیم ببخشید خب چشم
آقا من جای این خانم پیدا کردم حتما بهتون زنگ میزنم بهتون اطلاع رسانی میکنم به اداره ارگانهای دولتی سپردی اینو این قضیه رو تازه دیروز که مشن تا الان باید برم پلیس و خدا خیرت بده شما میری یه پوستر چاپ کن یه پوستر خب یه بنر چاپ کن خب میزنی به یه جایی خب پوستر آگهیشو چاپ کن در سطح شهر در سطح روستاها نصبشون کن خب داخل روستا بگین شاعر پیداش کنه لای نوی با الان بریم پلیس رو زنگ بزنیم ولی آره زنگ میزنی کلانتری که دیگه کلانتری و اداره بهزیستی اینا خودشون هم در پیگیر قضیه را برای استقامت در خدمت اینا میشه نگران نباش یه استعلام بزن رضا از دوربین رد نیمون. آره برو پایینی هم یه سوال بپرس دوست تا چیز مردم شاعری هم اونجا هستن اون پایین قربون خداحافظه بیا منتظریم صاحبخونه بیاد باشه بذار صاحبخونه بیاد اون که واسطه شده بله نگاه رو یا الله بفرمایید عزیز دل بفرمایید سلام یا الله سلام قربونت عزیز بفرمایید سلام حالا خوبی سلامتی بفرمایید بیا بالا بیا بفرمایید سلامتی بخشی از مخاطبین به من پیام داده بود گفت که یه خانواده هستن اینجا آرزوام به خدمتت وضعیتشون وخیمه آمدم ازش سوال کردم گفت که این خونه رو ما می‌خواستیم بخریم ولی جنابعالی واسطه‌اش هست آره بله واسطه‌اش هستی یعنی وکالت داده به شما واسطه‌ای وکالتی داده به شما آره درست گفتم که اگه بهش زنگ بزنید بگو قیمتش چقدر هستش تا من تقدیم کنم یه چک بدم چک روز فردا صبح بهش بده بعد فقط باید جناب عالی یه برگه برای من امضا کنی که اون چی که گرفتی رسید باش مشکل ندارم ما دست حالا شما میتونید به زنگ بزنید بگو قیمت خونه چقدر هستش خب همین سندی نوی نازه سندی ما باید زنگ بزن شما نمار میشتریم شما چه داری؟ حالا زنگ بهش بزن بگو قیمتش چقدر هستش من چیزی که در توانم باشه کمکش میکنم آقا اصلا هر وقت هم در پنجره خواستی به خودم بگو تا برات بیارم دست دارن اندازش چیز کن اندازش بگیر دست دارن نکنه لطفا آره آقا داره زنگ میزنه اندازش بگیر بهم بده تا بدم بسازم الو سلام خوبی سلامتی قربون سلامت ممنون همون توی که داشتی همین اده خواهمو بی داخلش کسی خواستش بنویسه بره قیمه داخلت چند چشتی من خواهد سعی بره میگه سعی رو بیزنم سلام سی صبح روزه یکی باید کمکش کنه میخواد من خیلی خواهد کمکش کنه الان خوش خودش کی نداره بعد دفت بیچاره بود خودش نداره بدبخته حالا ما همون یک تفنگ دارم هم یکی هدیه دامون دارم دیگه نگرسش این هدیه بهت داده؟ نه اینا به یه چیزی هدیه بونجا کردم خواستم اینه بدون جا ساختون خواستم نه این که وقتی هدیه داده شده من لازم شد یا بدبخت هیچی نه حالا یه خورده هواش داشته بود باش خطرناک این خوبه چی گفت عزیز ببخش گفت 60 میلیون دیمش اما حالا آخرش به خاطر هیچ اینا رو 55 تومن 55 تومن من ببخشید یعنی ایبون چند متره ببخشید چند متره متراژش چند متره نه چقدر زمینی خواب من 5 در سال زمینش هم هست حالا زمینش خیلی چند هست خب آقا ببخشید من چیزی که در توانم هستش خب من یه 30 تومن براش می‌نویسم خب بهش بدین آرزوام به خدمتتون که این برگه رو من میارم این برگه هم شما امضاش کنید من برم دستشو بیارم تو ماشین شما بفرما بشین من دستشو بیارم تو ماشین با شما بشین تا من دستشو بیارم بابا ببخشید شرمنده بفرما بشینید خب فرمودید چقدر میشه؟ خط میده در در زمین هم بهت میده زمینو؟ زمین هم مقدار زمین هم بهت میده؟ آقا دست دار نکنم لطف شدید نه اختیار ممنونتیم دست دار نکنیم
من امروز چندم بودش 21 هستش برای 22 می‌نویسمش نه امروز 22 برای 20 می‌نویسمش 23 برای می‌نویسمش فرمودی ببخشید در وضع خودتون می‌نویسم یا در وضع اون آقا خودتون وکالت هستین کد میل خودتون می‌زنید خودم میشه کنم شما بفرمایید کد میلتون رو خب 77 34 خب اینم امضا بابش بشین ببخشید من چپاره کنم ما در خدمتتون هست ما در خدمتتون هستم آقا دست در نکنه اختیار دارید زحمت کشید بعد شرمنده تمام یه برجه هم بیارم بنویسم که شرمنده که شما امضا بزنید که چیز موردی برای آقا ایجاد نکنید ببخشید من شرمنده تمام بشه شما یه برجه بیارم تو ماشین نمیشینی بش تو میخوای بیای بیا بیا بغلم تو یه برجه بیاری آقا ببخشید من شرمنده‌تون هستم برجه رو بنویسم متاش خونه رو بنویسم که خریدار این آقا هستش حسنه فامیلتون چی بود ببخشید؟ سینپور بله با کد ملی بفرمایید کد ملیتون رو 36 خب 88 چی بود 55 32 آقای شما بفرمایید کد چیز خودتون رو همین دوستان وکالتش کنه آره وکالت خودتون هستش با کد ملی 36 38 34 78 بعد به موجب این قرارداد دارای یک باب ساختمان به متراژ 6 ضربه در 8 48 متر مربع و زمین کناری آن به مقدار 130 متر مربع تحویل آقای حسن حسین ببخشید من اینجا امضا میکنم خب با عنوان خیر مهندس خیر یه کار به اسم و چیزش نداشته باشین دیگه بعد آرزان خدمتت 23 11 402 ببخشید شما امضاش بفرمایید ببخشید بذار خودش امضا کنه آمد در خدمتتون هست یه چیزی هم چیزی نداره که دیگه توضیحات کن براش انجام بدیم این قواله پیش شما میمونه دست در نکنه طبق این قواله پول تحویل این آقا دادیم خب دیگه هیچ حق و حقوقی از این ساختمون واقعه نداره چون این وکالت داده بهش آقا من در خدمتتون عزیز دل ببخشید دیگه مزاحمتون شدم عزیز دل خداحافظ آقا دست در نکنه خداحافظتون ببخشید خداحافظ دست در نکنه اختیار داریم ما در خدمتتونم حالا هر وقت هم 50 چیز کردیم دست در نکنه ممنون دست در نکنه ما در خدمتتون خداحافظ زحمت نکشید بفرمایید ما در خدمتتونیم ما وظیفه‌مونه اختیار داریم
عزیز دلی ما شرمنده کنیم بخش هر کاری از دستم بیاد دار کوتاه دست ما در خدمت شما خدا خیلی خوش